بابا این دوتا شده مسئولیت سختی داره. تو این اوضاع گرونی بابای دوتا بچه شده. تو این اوضاع گرونی شما بابای دوتا بچه شدی آقا. آده بابای دوتا بچه شدی آقا. تو این اوضاع گرونی، تو این اوضاع گرونی دوتا بچه، یه پسر یه دختر. یه پسر یه دختر کاکل زری آورده برامون. بابا مبارکمون باشه. بابا جان مبارکمون باشه. مبارکمون باشه. تو بابا بچه دار شدی. تو جوجه خوشگل رو بردی برای ماره. مرسی.